مروان بندرانزلی، میلاد باقری، رضا جعفری، پدرام قاضی‌پور، مجید عیدی، پوریا پورعلی، محمد طیبی، حبیب فرعباسی، میلاد سرلک، ابوذر سفرزاده، محمد عمری و محمد رضا سلیمانی. رضا جعفری داخل محوطه جریمه موقعیت برای مروان. باقری ادامه داره. این لحظه است که این ضربه زده شد توسط سلیمانی. صاحب توپ با پای راست ارسال روی دروازه، خطرناکی موقعیت خطرناک به دروازه مروان ایجاد شد. گلگهر رو اخباری که نیمه دوم ببینیم دروازش تهدید خواهد شد، نه دروازه بیرون میاد، پشت محوطه‌اش خیلی با توپی که یه خط دروازه بیرون میارن. زنده روح بود که توپ رو بیرون آورد یا بازیکن دیگه ای. عجب موقعیتی برای مروان ایجاد شد. خوبی رد میشه، خود مهران احمدی پا به حرکت میکنه، تو ببینم جا میذاره، پاس زیبا برای محمد عمری پشت محوطه جریمه ای لازم توپ گم میکنه، همچنان صاحب توپه و پنالتی برای مروان. گفتیم این مهران احمدی فوق العاده است، گفتیم پاس تو درش نقش اساسی رو میتونه برای مروان بازی بکنه و همین اتفاق هم افتاد. محمد رضا سلیمانی اخباری، سلیمانی ضربه پنالتی رو میذاره و گل اول مسابقه به ثمر میرسه توسط محمد رضا سلیمانی. چقدر خونسرد در ضربه پنالتی خودش بود. محمد رضا سلیمانی موفق میشه که باز هم گلزنی بکنه برای مروان. در سومین بازی متوالی به استقلال گل زد، به فولاد گل زد و حالا تو این بازی هم گل میزنه. واقعا شوکی که بهش وارد شد خیلی به نفع شد. این هم طرفداران پرشوری که از به ثمر رسیدن این گل خیلی راضی و خوشنودن. به گل میرسه این سلیمانی که برخلاف حرکت اخباری موفق میشه دروازه رو باز بکنه. به خوبی فریب داد اسلامی خواهرسان روی دروازه، فرصت برای تیر گل یه فوق واکنش از حبیب فرعباسی، یه سیو استثنایی بی‌نظیر از حبیب فرعباسی دروازه مروان رو نجات میده. نشون داد فرعباسی نگاه کنید، توپی که تورس فرستاد رو به عقب، ضربه که زده شد و یه سیو تحسین برانگیز کم نظیر رو نشون داد فرعباسی و دروازه مروان رو نجات داد. سوت پایان مسابقه به اصطلاح در میان مروان بندرانزلی در یک بازی جذاب و تماشایی با گل محمد رضا سلیمانی یه بازی 6 امتیازی رو میبره.